اینم شد حرف؟ یه دفعه اینطوری میگی خوشگل شدی. آخه اینم شد حرف مگه؟ چقدر کثیفه. خیلی خیلی بده این. مگه باید به کسی اینطوری گفت؟ بعدم همه اینو به خاطر مامانمه. آخه چیکار کنم؟ تو کی هستی؟ درست حرف بزن وگرنه پسرمو صدا میکنم. شاهرخ یه زن اومده تو خونه. شاهرخ میمرم. سبا تویی؟ این چه قیافه یه واسه خودت درست کردی؟ همش به خاطر پسر شماست. به خاطر شاهرخ؟ آره عمه. میدونین چیه؟ اون پسرتون که هست منو یه جوری نگاه میکنه. برای همین اینطوری کردم تا قایم شم. سبا برای چی از شاهرخ قایم میشی؟ اون گردنت حق داره. اون شوهرته. بس کن عمه. شوهر هر کی میبینه داره میگه شوهر من. شوهر نمیخوام. ولم کنین بابا. سبا تو الان متأهلی دخترم. باید مراقب ظاهرت باشی. زنای متأهل باید همشون به خودشون برسن. یکی هم که اون. ببین خیلی خوشگل شدی. یه دونه بزنم تو صورت بمیری؟ نمیفهمم آخه چطوری از این بدبختی خودم رو نجات بدم. چیکار کنم؟ شاهرخ. آره فهمیدم. ایوا سبا جایی داشتی میرفتی؟ بله میرفتم اتاق شاهرخ. اتاق شاهرخ میری؟ مامان من برم. آره عزیزم برو دختر. رفتم. सजना वे दिल नहीं लगदा वे तेरे बाजू दुनिया तो कुछ नहीं सजदा वे रावो चकलो के तेरा